بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب خدمت همه دوستای عزیز. امیدوار هستیم که جور و صحتمند باشید. بازم عبدالرزاق قدیل هستم در خدمت شما دوستای عزیز. موضوع درس امروزی ما است در ارتباط با شکل منفی جملات در زبان فرانسوی، یعنی ما چگونه بتونیم یک جمله را در زبان فرانسوی به شکل منفی تبدیل کنیم، به سوالی مثبت تبدیل کنیم، به سوالی منفی تبدیل کنیم دوستای عزیز. امیدوار هستم تا آخر ویدیو ما را تعقیب کنید دوستای عزیز. ما داریم توجه بکنیم که در این قسمت از بیانیه مثبت شروع میکنیم. مثلا بیانیه مثبت اگر ما برش فرمول بسازیم که سوژه یعنی فاعل پلوس ورب، یعنی ورب منظورم است فعل صرف شده دوستای عزیز، و پلوس کامپلیمان. این فرمولی چی میشه دوستای عزیز؟ کامپلیمان یعنی جمله تکمیل کننده دوستای عزیز. این در حقیقت چی میشه؟ فرمولی بیانیه مثبت میشه دوستای. نفر بیانیه مثبت در زمانه حاضر بگردد. منظور از زمانه حاضر است دوستای عزیز، در زمانه حاضر. پس چی میگیم؟ از این فرمول استفاده میکنیم. مثلا اگر جمله برای شما بگیم چی میگیم؟ je parle، سعی کنیم je parle avec mon ami. من همراه دوست خود صحبت میکنم. شما میبینید که سوژه فاعل ما چی هست؟ فاعل ما جو شده و فعل ما صرف شده. صرف به معنی گردان شده دوستان. فعل صرف شده، فعل صرف شده ما پارل است و این جمله ما چی هست؟ این قسمتش کامپلیمان است، تکمیل کننده جمله است دوستان. این شد بیانیه مثبت. این جمله ما چی شده؟ بیانیه مثبت شد. در حقیقت بیانیه مثبت در زمانه حاضر شد دوستان عزیز. ما بخوایم که در حقیقت بیانیه منفی در زمانه حاضر، مثلا بیانیه منفی چی میگیم دوستان عزیز؟ دیگه یک فرمول بهش اینجا میکنیم. بیانیه منفی سوژه میگیریم پلوس نه پلوس ورب و پلوس په دوستان عزیز. یا په میگیریم یا پلو میگیریم، باز غیم داریم، بسیار چیزا داریم که برای فعلا صحبت نمیکنیم روش. و پلوس چی داریم دوستان عزیز؟ کامپلیمان یعنی تکمیل کننده جمله. پس شما توجه کنید دوستان عزیز در این قسمت که فاعل سوژه میتونه اسم خاص باشه و میتونه که مبتدا باشه و میتونه ضمیر باشه دوستان عزیز. مثلا در این قسمت میتونیم ضمیر بگیریم، ذکر کنیم. همین جمله رو میگیریم دوباره، پس به منفی تبدیل میکنیم. سعی کنین جو این فاعل ما شد. پس چی میگیریم؟ نو دوستان عزیز. فعل ما همون فعل صرف شده رو میگیم. جو نو پارل، من صحبت نمیکنم. جو پارل avec mon ami، من صحبت میکنم امروی دوست خود. من صحبت نمیکنم امروی دوست خود در زمانه حاضر. je ne parle pas avec mon ami یا plus دوستان عزیز. که فرق شاده برای شما تشریح میکنم. avec mon ami، فرق بین پلو دوستان عزیز و پچی است. پلو در وقتی به کار میره که پلو که قبلا یک عمل اجرا میکردی فعلا توقف دادی، یعنی قبلا امروی دوست خود گپ میزدی آل نمیزنی. و پک است یعنی شما امروی دوست خود صحبت نمیکنید. تفاوتش در اینجا است. شما میبینید je ne parle pas avec mon ami، من امروی دوست خود صحبت نمیکنم، گپ نمیزنم دوستان عزیز. اگر بگم که je ne parle plus avec mon ami، یعنی منظورش است که دیگه امروی دوست خود صحبت نمیکنم. قبلا صحبت میکردم ولی صحبت نمیکنم دوستان عزیز. این فرقش هست و فرمولش هم این است دوستان عزیز که شما اینجا توجه کنید که یعنی سوژه فاعل شده و این هم فعل صرف شده شده و این هم په یا پلو یکش استفاده میکنیم. یا ازی به کار میاره یا ازی به کار میاره دوست. این هم کامپلیمان است دوستان عزیز. و میریم این بیانیه مثبت شد. بیانیه چی شده دوستان؟ بیانیه منفی شده. این چی شده دوستان عزیز؟ بیانیه منفی در زمانه حاضر. حالا میریم روی سوالی مثبت در زمانه حاضر کار میکنیم. سوالی مثبت امیر به سوالی مثبت تبدیل میکنیم. ما با چندین طرق میتونیم سوالی مثبت جور بکنیم و بپرسیم دوستان عزیز. یک کلمه داریم اسکو. شما متوجه باشید، شاید شنیده باشین در زبان فرانسوی اسکو. وقتی که ما شما اسکو میگم بعد از این همین جمله کپی است دوستان عزیز، کپی پیست. مثلا اسکو je parle avec mon ami. est-ce que je parle avec mon ami. آیا من همراه دوست خود صحبت میکنم؟ پس شما متوجه باشین دوستان عزیز که وقتی که ما اسکو میگیم، کلمه اسکو رو ذکر میکنیم، همیشه بعد اسکو فاعل میاد. اینو متوجه باشین. فعل مقدم نمیشه نظر به فاعل، همیشه فاعل میاد بعد از فعل میاد. باز دیگه موارد باز ان شاء الله میگیم که فعل اول میاد. دیگه موارد مثلا امروی pourquoi که میگیم pourquoi parle tu. شما متوجه باشین اسکو je parle avec mon ami. آیا من امروی دوست خود صحبت میکنم؟ یک طریقه چی شد دوستان عزیز؟ طریقه اول. طریقه دوم اگر بگیریم
خودی علی بیانیه هم میتونه به شکل مثبت تبدیل شه، به شرطی که من سوالی بانم و تون صدای خود تغییر بدم دوست عزیز. مثلا چی میگیریم؟ سعی کنیم je parle avec mon ami. سعی کنیم je parle avec mon ami. منظورش است من امروز دوست خود صحبت میکنم. بیانی است شکل ظاهریش، اما تون صدای خود تغییر بدیم میشه سوالیه. این طریقه دوم میشه دوست عزیز، لهجه صدای خود تغییر بدیم. طریقه سوم میشه که فعل ما چی میکنیم؟ مقدم واقع میکنیم نظر به فاعل دوست عزیز. مثلا چی میکنیم دوست عزیز؟ ما فعل خود رو میاریم، سعی کنیم parle. وقتی فعل میگذاشتیم یعنی لوتره دونیون میگه که بسیار ضرورت است، ضرور است که ما باید بگذاریم در بین فعل و فاعل خود. لوتره دونیون یعنی خطا که میگه در انگلیسی به نام هایفن میگه که یعنی باید بگذاریم. parle je، شما متوجه باشین، parle je avec mon ami. آیا من امروز دوست خود صحبت میکنم دوست عزیز؟ شما دیدین در این قسمت که ما فعل در حقیقت کجا آوردیم؟ فعل در اول جمله آوردیم و این را جایزه بردیم. اینش طریقه دیگه است دوست عزیز. اکثرا دوستا که وایسا به کار میبرن از سوالی این طریقه است و این طریقه است. parle je avec mon ami. آیا من امروز دوست خود صحبت میکنم؟ پس اگر ما و شما این را فرمول بگذاریم برای سوالی مثبتی که فعل میگذاریم که سوژه ببخشید verbe میگذاریم پلوس. این خطی چی هست دوست عزیز؟ یعنی اگر نگذاریم این قسم میگذاریم verbe le trait d'union، باز چی میگذاریم دوست عزیز؟ سوژه، باز کامپلیمان تکمیل کننده جمله دوست عزیز که ما میتونیم از این نتیجه بگیریم که این ما le trait d'union است، فاعل ما است. فاعل میتونه اسم خاص باشه، میتونه ضمیر باشه و این هم فعل ماست دوست عزیز. شما متوجه باشین. و این هم کامپلیمان یعنی تکمیل کننده جمله ماست. این چی است دوست عزیز؟ سوالیه مثبت در زمان حاضر است. سوالیه مثبت در زمان حاضر است دوست عزیز. حالا میریم یک قسمت پاک میکنیم، در روی سوالی منفی کار میکنیم دوست عزیز. سوالی منفی عین این شکل داره، اما با اندک تفاوت دوست عزیز که او را حال تشریح میکنیم براتون. سوالی منفی ما برش فرمول بگذاریم دوست عزیز. میگذاریم ne plus verbe و پیشتر که گفتم میگه le trait d'union ضرورت است و سوژه و پلوس دوست عزیز. سوالی منفی است و پلوس pas و پلوس کامپلیمان یعنی تکمیل کننده جمله دوست عزیز. مثلا اگر بگذاریم میگم که شما نان نمیخورید، سعی کنین nous mangez vous، یعنی خط گذاشتیم دوست عزیز. nous mangez vous pas de pain. شما نان نمیخورید دوست عزیز. شما در این قسمت متوجه باشید که در این قسمت ما چه گذاشتیم ایره و این ما فعل ماست و این هم le trait d'union ماست، این هم فاعل ماست و این هم pas. بعد از این هم کامپلیمان است دوست عزیز. این هم چی هست؟ در حقیقت کامپلیمان است. ما به این طریقه به سوالی منفی اگر بخوایم پیش بریم به این طریقه پیش بریم، یعنی نور در ابتدا میگذاریم. متوجه باشیم که ما پر در کجا میگذاریم؟ پر در حقیقت بعد از فاعل خود میگذاریم. یعنی اینطور گفته نمیتونیم. اگه جمله اینطور بگم درست نمیاد دوست عزیز. nous manger اینطور بگم که nous manger باز پر بگذاریم اینجا، پر درست نمیاد دوست عزیز. اینجا قسمت ما پر کوشش میکنیم کجا بگذاریم؟ بعد از فاعل خود. فاعل ما کجاست؟ در وست. در این قسمت این را متوجه باشین که بسیار مهم است دوست عزیز. مثلا یک جمله اگر بگم که امی چند طریقه به حساب گفته بتونیم. دیگه چی میگذاریم دوست عزیز؟ وقت جمله را چی میگیریم؟ دیگه اسکو اضافه میکنیم دوست عزیز. اسکو با سوال منفی. اسکو میگیم که vous est-ce que vous ne mangez pas؟ est-ce que vous ne mangez pas؟ آیا شما نان نمیخورید دوست عزیز؟ est-ce que vous ne mangez pas de pain؟ دو پا نگذاشتیم، خواهیم دو پا را نگذاریم اینجا. est-ce que vous ne mangez pas؟ پس متوجه باشید در قسمت دوست عزیز که اسکو وقتی که ما اسکو میگیم
بعد از اسکو با چی به دوست عزیز؟ فایل بیا. فایل ضرور است. در سوالی مثبت ما میتونیم که فرمولش تو برای شما بگم. اسکو دوست عزیز شما متوجه باشین. اسکو پلوس سوژه باید به دوست عزیز و پلوس چی به دوست عزیز؟ نو و پلوس ورب. پلوس چی میشه دوست عزیز؟ په و پلوس کامپلیمان، یعنی تکمیل کننده جمله دوست عزیز. شما متوجه باشین اسکوست این فایل ما است و این نو است و این فعل مانژی است و این په. فرق بین پل اگر بگم که پلو به معنای ازی میدید که شما قبلا نان نخوردید آلی نمیخورید. پلو فرق بین په و پلوی است دوست عزیز. و یک چیز دیگر هم متوجه باشید دوست عزیز که اگر هر وقتی که شما میبینید اگر در یک جمله ما هرگاه یک فعل ما صرف فعل ما گردان فعل ما به ویل حرف ویل ختم شود و ضمیر ما یا فاعل ما به حرف ویل شروع شود، در اون صورت ما حرف تر اضافه میکنیم. ما در این قسمت لوتخه دونیون که گفتیم برای شما خیلی ضرور است دوست عزیز در بین فاعل اینجا بگذارید، یعنی لوتخه دونیون ضرور است برای شما بگذارید. اولی برای شما میگم که اگر بگم که خب دوستان عزیز مثلا گفتیم که اگر یک فعل ما به حرف ویل ختم میشه و ضمیر ما به حرف ویل شروع میشه در بین تی علامه میکنیم. مثلا چه رقم دوستان؟ مثلا میگیم که سعی کنید il aime le pain او دوست دارد نان را دوست عزیز. لو پن میگیم، دو پن نمیگیم به خاطر اینکه ما از فعلای اپریسیاسیون داشتیم قبلا ما خوانده بودیم که فعلای اپریسیاسیون ارتیکل پارتیتیف را نمیپذیرفت دوست عزیز. پس ببینید چی میگیم؟ il aime le pain. اگر بخوایم به سوالیه تبدیل کنیم دوستان یکی ما با طریقه اسکو میتونیم دوستان اضافه کنیم. اس دو ویل یک جمع دوست عزیز در اینجا چی میگیم؟ اپوستروف میگذاریم. est-ce qu'il aime le pain؟ est-ce qu'il aime le pain؟ آیا او نان را دوست دارد؟ اگر به طریقه دیگری ما فعل مقدم بسازیم نظر به فاعل در اون صورت با دوست عزیز به این قسم سوال میکنیم. سعی کنیم ام ایره چی میگه دوست عزیز؟ ایره به نام le trait d'oignon. از این فعل میگذاریم در انگلیسی این فعل میگیریم میگذاریم دوست عزیز، بعد از اون تلا میکنیم، بعد از اون باز le trait d'oignon خط میگذاریم، باز فعل ضمیر خود میگذاریم دوست عزیز. چی هست؟ aime-t-il le pain؟ آیا اون نان را خوش دوست دارد دوست عزیز؟ شما متوجه باشین اگر ما بخوایم به سوالی منفی تبدیل کنیم به این طریقه هم میتونیم از طریق اسکو به کار بریم. مثلا اسکو اضافه کنیم دوست عزیز. شما متوجه باشین اسکو دو ویل یک جمع دوست عزیز اسکیل میشه. اسکیل n'aime pas. اسکیل n'aime pas le pain. آیا اون نان را دوست ندارد؟ ما اینجا شما متوجه باشین دو ویل آمده در از خود بوده نو ام بوده دوست عزیز به این شکل بوده چون دو ویل یک جای آمده ما ویل ما قبلی را حذفش کردیم دوست عزیز به اون دلیل اپوستروف گذاشته میشه. و بخوایم که اگر فعل مقدم بسازیم نظر به فاعل خود باز به این شکل دوستان مثل جمله قبلی خود رو جمله جمع میکنیم دوست عزیز. سعی کنین پس دو ویل یک جای میه اپوستروف میگذاریم. چی میگذاریم؟ نم. چی میشه دوست عزیز؟ نم le trait d'oignon میگذاریم بعدن ت بعدن دیگه le trait d'oignon ضمیر خود میگیم دوست عزیز. n'aime-t-il pas le pain؟ متوجه باشید در قسمت ارتیکل ما از ارتیکل دیفینی استفاده میکنیم با فعل aimer خود امرای فعلای ادوره پرفره از ارتیکل پارتیتیف به کار نمیبریم با وجودی که اینجا کمیت و مقدار مطرح هست ما به کار نمیبریم. چرا؟ به خاطر که ما از فعلای ما گفتیم avec le verbe d'appréciation on n'utilise jamais l'article partitif, on utilise toujours l'article défini. امیدوارم تا این قسمت فهمیده باشین دوستای عزیز. تا درس بعدی ان شاء الله که ما روی زمای شخصی کار خواهیم کرد. به خدا میسپارم شما را. روز و شب خوشی داشته باشید. موفق و کامیاب باشید. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.